Raravande paroro, spin qatar dasitaro. Raravande paroro, spin qatar dasitaro. Badra gaur sara waqle balal shaqda takbiru. Naare takbir, Allahu Akbar. بیست و چاری اسد قهر افغانیان، ما زدیم دشمنان را خو آخر کمین. پشتون، بلوچ، پنشیری، قنداری یک برادریم. امروز روزی پر افتخاری برای ملت افغانستان است. برگزاری مراسم ویژه سومین سالگرد استقلال مردم افغانستان از اشغال آمریکا در پنجشیر. استجاری اسد روز فتح مبین، بر زمین مالیدیم امریکا را جبین. اینجا در تالار مقام ولایت پنجشیر شمار زیادی از جوانان، نوجوانان، بزرگان قومی، نیروهای امنیتی و نظامی و بزرگان امارت اسلامی گرد هم آمدند تا از سومین سالگرد پیروزی و استقلال افغانستان علیه اشغال غرب و ناتو به رهبری آمریکا تجلیل کنند. پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله میگه که من بطأ به عمله لم یسرع به نسبه. آن که از وجه اعمال خود پشت سر رفتید، بطیء تنبل شد، پس رفتید، عملش قابل ازی نبود که مطرح شود، نسب پیش کرده نمیتونش، نابرده رنج گنج میسر نمی شود. مزد آن گرفت جان برادر که کار کرد. برادر بزرگوار ما خوجا صاحب شاید پسانتر شما ببینید از جمله مجاهدین اول ضد امریکایی است، از معاون میشناختم. یک روز یک سوال عجیبی خودش کرد و جواب داد. گفت ما در زبان هستم، سوال پیش میست که چرا از منطقه ما در حکومت رنگ کم است؟ و ایست که با تاسف رول ما کم بود، ما گول شیطان را خوردیم، نتونستیم او تو تبارز بکنیم مثل وقت روز. همین نظامی را که الان نسبتا برای ما نصیب کنیم را قایم کنیم، دیگه در گوش ما دشمن نجوا نکنه، دیگه به دهان روس و امریکا و فرانسه و پاکستان ایران خود نکشیم، خود از بین نبریم. این افتخاری بود که الله برای ما داد، این عزتی بود که الله داد. الله عزوجل نمیفهم دعای کدام مظلومی را، چی که کدام بندی را، از چی که کدام مظلومی را شنید که رب العالمین ایس اصل زندگی کرد که دیگه برادر نکشه. ما خودم در بگرام بندی بودم، فیصله این بود که قاضی خود دستش میبرم زبانش میبرم. چرا ما جرم خدا گفتم، با قاضی گفتم چرا؟ گفت چی جرم؟ ما گفتم ما جرم نمیگم. که ما با تو بگیر نکنی، زبان دارم، خود 4 گناه دارم. دموکراسی را قبول ندارم. دموکراسی فکر ما نیست، عقیده ما نیست، ما اسلام داریم. پشت که پنده کتابو بر ما با ایمان آوردیم، با ایمان در بدن خاک بسر کردیم. امروز امریکا که تو ما را به رسمیت نمیشناسی، خلا اله الا الله است و ما نقموا منا الا یؤمنوا بالله العظیم. شما انتقام از ما به خاطر اسلام میگیرین. اگر تو را قسمت ذلیل بدبخت که تو امنیتی که امروز آمده در طول تاریخ دیده بودی، در خواب دیده بودی، کس تصور میکرد؟ نفهم در بین شما کس تصور میکرد این تو امکان بود که پنشیری برای خوست و پکتیا و جنوبی و قندهار این تو کس میکرد؟ این دشمن ذلیل امریکا ما را بازی داد، روس ما را بازی داد به عداوت و دشمنی. اگر ما برادر بودیم، کلمه ما یکی، خدای ما یکی، قرآن ما یکی، مذهب ما یکی، راه ما یکی، چرا توتا شویم؟ دیگه الله را شکر بکشیم. این برادرها گفت که ما این شعارهای خود را چند تا که شما میگم، شما کتما تکرار کنین و با این شور جذبه و راستی کتما میگم کتما تکرار بکنین. پشتون، بلوچ، پنشیری، قنداری یک برادریم. پنشیری، شمالی، جنوبی یک برادریم. ما دیگه تنظیم پرست نیستیم، ما تنظیم پرست نیستیم، ما قوم پرست نیستیم. نظام اسلامی، ما دیگه وحدت و یک پارچستیم، ما یک وحدت و یک پارچستیم. ما نظام اسلامی میخوایم، ما قانون اسلامی میخوایم، ما دموکراسی بیزاریم، ما دموکراتیک بیزاریم، ما از خلق پرچم بیزاریم، ما از نظام امریکایی بیزاریم. اسلامی واحد دین ماست. تکبیر، تکبیر. الحمدلله، الحمدلله یا رب تات الشکر. 24 اسد روز فتح مبین.
مراسم بزرگداشت از 24 اسد که برای نخستین بار در پنجشیر برگزار شده با تمایز بسیاری نسبت به سالهای قبل بود. در این مراسم برنامه‌های متنوع ترانه‌خوانی، مناظره میان جوانان و اجرای برنامه‌های طنزی همراه بود. الله اکبر الله اکبر را روان ده پرورو سپین قطار دستارو را روان ده پرورو سپین قطار دستارو بدر گور سارا وکړي بلل شخص تکبیرو نعره تکبیر الله اکبر نعره تکبیر الله اکبر الله اکبر لنظر نشی خدایا تو کی دل دی ګلونا تو کی دل دی ګلونا تو کی دل دی ګلونا باندې و پاشي ملګرو د ګلونو پر ځای زونه د ګلونو پر ځای زونه معمول نخواهی بیرون است تو نخواهی بیرون است شکلی کمتر بیا بیتو را در تفا بولم که بیتو را در تو والا نشد نگه اشکام خوشنام در تفا بولا شدن همیشن در اشکام خوشنام در تفا بولا شدن همیشن شکر حالا شما پیدادار شده اول پیدوارم میگیره یه دقیقه در گوش خوش مردی چیز کرد ایش کردن ما را دیوانه کرد یه رو بدن کجا بکن؟ از نوزانه پدر گپ دارن مردی در رو آقایی کپ کنون حافظ محمد آقا حکیم والی پنجشیر نیز در این مراسم گفته که مجاهدین امارت اسلامی افغانستان با تاریخ 24 اسد پس از 20 سال قربانی و رشادت و مبارزه آمریکا را شکست و اشغال را خاتمه دادند. 24 اسد روز فتح مبین. امروز روزی پر افتخاری برای ملت افغانستان است. روزی که به خاطر تجلیل و به خاطر گرفتن جشنواره این روز 20 سال مسلسل ملت افغانستان قربانی های بی‌دریغ دادند و 20 سال مسلسل ملت افغانستان در مقابل همه دنیای کفر استادگی و مقاومت کردند و با جانفشانی ها و قهرمانی های مجاهدین و استشهادین امارت اسلامی افغانستان استقلال را به زور ایمان و شمشیر خود از مستکبرین که بالای جهان امروزی اونها تاخت و تاز میکردند، استقلال را به زور شمشیر و به زور ایمان و عقیده راسخ خود از امریکا و همه کسایی که با امریکایی ها به افغانستان اشغال آورده بودند به زور شمشیر و ایمان خودی افتخار آزادی و افتخار استقلال را گرفتند و زندان های امریکایی از امی مجاهدین سربکف از گوانتانامو و بگرام و پلیچرخی پر شد، ولی افغان های با غیور سر بیعزتی را به کسی خم نکرد. با امو افتخاری که رب العالمین به قوم افغان داده، با امو عقیده راسخی که الله رب العزت به افغان ها داده، از مقدسات دینی خود، از قرآن خود، از عقیده خود و از نوامیس ملی خود دفاع کردند، در مقابلشان جهاد و مبارزه را شروع کردند. 24 اسد روز فتح مبین. ما یک چیزی را نوشتیم در لابلای نوشته ما، در لابلای نوشته ما کلمه نشست است. شما هرگاه کلمه نشست را شنیدین
هر با کلمه نشست را شنیدین نشست میکنه و در غیر از کلمه نشست اگر نشست کردین از برنامه اوت میشین بیرون ناکام یعنی درست کدامتون تیزهوش است روز امریکاهای تجاوزگر میخواست که علیه مجاهدین یک عملیات را داشته باشه و خواستن که با هم یک نشست بکنن برای وقت بودی برای استاد کجا هستی تو؟ استاد خودش فکرش نبود امریکایی ها با خود نشست کردن بسیار زیبا و می گفتن که کجا باید برویم که عملیات بکنیم بالاخره در نتیجه نشستشان ممتاز میخواستن که بالاخره در نشستشان به این نتیجه رسیدن که به میدان وردک بروند وقتی که به دره تنگی میرسن قبل از اینکه به حرکت بکنه یکی وحشی ترین از آنها که به گرگ و دیوانه و وحشی امریکایی مشهور بود او گفت که امروز من زیاد افغان ها را میکشم I'll kill all of them کلشان میکشم یک دیگه ایشان که بسیار زیاد نشه کرده بود این چیم باید تغییر شود نشه گفتم آنها رسیدن به میدان وردک وقتی که اینجا میرسن مجاهدین برشان کمین میگیرن هر کدام آنها در زیر درخت ها و باها و جایها برشان نشست میکنن نشست خوب نشست خراب هیچ کس آنها نشانه برای جوان برای بالاخره مجاهدین برشان کمین میگیرن و پس از یک نشست ایمانی نشست مشورتی و هیچ کدام آنها نشایسته نخورده بود برای جوان برای 24 اسد روز فتح مبین بر زمین مالیدیم امریکا را جبین 24 اسد روز فتح مبین بر زمین مالیدیم امریکا را جبین 24 اسد روز فتح مبین بر زمین مالیدیم امریکا را جبین 24 اسد روز فتح مبین بر زمین مالیدیم امریکا را جبین 24 اسد قهر افغانیان ما زدیم دشمنان را خو آخر کمین 24 اسد قهر افغانیان ما زدیم دشمنان را خو آخر کمین 24 اسد روز فتح مبین بر زمین مالیدیم امریکا را جبین 24 اسد روز فتح مبین بر زمین مالیدیم امریکا را جبین 24 اسد روز فتح مبین امروز روزی است دوستای عزیز که بعد از این روز دیگه افغان دیگه مسلمان و مسلمان افغان به نام عزیزی لا اله الا الله محمد رسول الله میخواید به این جرم دیگه زندان نمیره این روز روزی است که بعد از این روز در خانه مسلمان به خاطری که در او خانه شیرمرد قرار داره به خاطری که در او خانه مجاهد قرار داره به خاطری که در او خانه استشهادی قرار داره دیگه تان و تحریک کافر در اوج چاپه برده نمیتونه زنده باد استقلال اهمیت استقلال را کسی درک میکنه که به خاطر آزادی افغانستان به خاطر حاکمیت امارت اسلامی افغانستان توچه جیگر خود را قربان کرده
دوستای عزیز، الله جل جلاله میگوید فلیعبدوا رب هذا البیت. شما عبادت او ذات بکنین که صاحب خانه کعبه است. او ذات چی یک ذات است؟ الذی اطعمهم من جوع و آمنهم من خوف. دوستای عزیز، در طول 20 سال انقلاب مجاهد نان خوردن را نداد، مجاهد جای خواب کردن را نداشت، مجاهد وقت استراحت و آرام کردن را نداشت. مجاهد هر روز که نماز دیگر را میخوان در سوچ عزی بود که امشب اگر چاپه بیاید من در کجا باشم، امشب اگر چاپه بیاید مردم مظلوم و بیچاره از این قریه چه قسم از وحشت از این جنایتکارا مسئول بباند. آیا بعد از 24 اسد در سال 1400 تا به امروز آیا دیگه احساس کردی که من امشب در کدام باغ بخوابم؟ 24 اسد روز فتح مبین. قدس خود چند بار فتح شده نه؟ چند بار. در اواخر قدس توسط کی فتح شده؟ کی پاسخ میده؟ اینجا دوست نزدیک ما. تشکر. بله شما صدای بلند بگو. صلاح الدین ایوبی جایزه برشان بده. بیاین پیش بیاین. سوال دیگه ما در غزوه بدر تعداد مسلمان ها از این مجموعه انتخاب میکنن. از این مجموعه بفرمایید شما بله کی؟ 13 بیاین جایزه رو بگیرید. جهان سپاس. سوال دیگه از آخر انتخابش میکنیم، یا از این طرف یا از این طرف. افغانا 3 امپراتوری های بزرگ جهان را شکست دادن. نام ببرید کدام امپراتوری ها را. او دوست ما که است در اخیر. بله شما پیش بیاین کمی عاجلتر تا 10 حساب میکنم. بر از 1 2 ماشاءالله 3 4 ممتاز ماشاءالله ممتاز. المؤمن القوي خير واحب الى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. مهربانی. بسم الله الرحمن الرحیم. فرزاد هستیم از ولایت کاپیسا محصل شرعیات. 3 امپراتوری جهان را که افغانستان شکست داد، اولش انگلیس ها بود، دومش روس ها بود، فعلاش امریکایی ها بود. ممتاز. امریکایی جمع حلفایش ناتو. دیره من جایزه ورده بک. جهان سپاس. امام ابو حنیفه رحمه الله الله يرحمه از کجا بود؟ از ولایت پروان توپ دره. نه به خاطر که نزدیک پنشیر از یاد گرفتنه یک شوخی بود. نه جایزه برشان بده. تشکر. ما نسل انقلابی و قومی دلاوره دل داده جهان اوا خواهی سنگره ما روان رای خداوندی وایده ما پیروان مکتب الله اکبر. شایسته در طریقت ما نیست اختلاف، قرآن گواهی ماست که با هم برادریم. این از پشتیوانه ما لطف و کردگار، حقا که در برابر دشمن مظفره. شایسته در طریقت ما نیست اختلاف، قرآن گواهی ماست که با هم برادریم.
این از پشتیوانه ما لطف کردگان اقاق در برابر دشمن مظفره ما نسل انقلابی قوم دلاوره قوم دلاوره دل داده جهاد هواخواه سنگره هواخواه سنگره هواخواه سنگره 24 اسد روز فتح مبین چون حمار دقدقی امریکای غدار شد کاسه لیسانش بله تفدانی نسوار شد آن که می نازید بازور اروپا می نگر گنگس و گول و ورخطا و لوده و ناچار شد آن که می نازید بازور اروپا می نگر گنگس و گول و ورخطا و لوده و ناچار شد آن که می دید عزت خود در وجود امریکا خود رفت او بینیکر و ایزار شد آن که می دید عزت خود در وجود امریکا خود رفت او بینیکر و ایزار شد وانمود غرب بر غربی پرستان شد چنان وانمود غرب بر غربی پرستان شد چنان مثل مهدی شیعه ها که در میان غار شد خون ریزاندیم ما و حفظ کردیم مادیار خون ریزاندیم ما و حفظ کردیم مادیار چمچه های غربی آمد بر سر ما قار شد 24 اسد روز فتح مبین وقتی ما میخواهیم استقلال تعریف بکنیم باید جهاد تعریف کنیم جهاد چرا وجود داره چرا مسلمان ها جهاد میکنن مسلمان ها هدف از جهادشان اعلای کلمت الله است اعلای کلمت الله به این معنا که در سرزمین خدا جز دین خدا دیگر دین قابل پرستش نباشه و با دیگر دین انسان چنگ نزنه و باورمند نباشه جهاد هم به می خاطر است در حقیقت جهاد برای ازی است که انسان ها از یوغ استعمار نجات پیدا کنند مسلمان ها برای سرزمین هایی که می رفتن به جهاد می گفتن ما آمدیم تا انسان ها را از بندگی انسان ها به بندگی پروردگار بکشیم و از ضیقی و تنگی دنیا به فراخی دنیا و آخرت بکشیم و ما آمدیم تا ای که انسان ها جز خدا کسی را معبود نگیرند و پرستش نکنند هدف جهاد امی است و آزادی امی است که انسان به پروردگار یگانه و یکتا باورمند باشه و تنها فرمان دستور از او عامل باشه و به او عمل بکنه